سلام عرض شد. سلام از ماست. خوبی؟ خوبم خدا رو شکر. ببینم این ماشین کیه؟ یه مهمون. مهمونه کیه؟ آقا دانیال. دوست آقا دانیاله؟ داداش مانتی. آه. یه خانومه. آقا دانیالم رسید. چطوری داداش دانیال؟ یکی اومده دیدنت. تو اون ماشین است. یه خانومیه. این که زن داداشه. روحام کجاست؟ برای چی اومدی اینجا؟ وقتی گوشی تو جواب نمیدی مجبور میشم بیام. گوشیم پیشم نبود. میدونم. پیش یکی از دوست دخترات بود. بیا بالا بشینیم حرف بزنیم. نه من بالا نمیام. تا اینجا که اومدی دیگه مجبوری بیای. وگرنه جلو همه آبروریزی میشه. سلام عرض شد زن داداش. چشه؟ اینجا کسی نه خبر داره که برای همیشه رفتی، نه خبر داره که ما طلاق گرفتیم. بعد با این ادا اطوار اومدی اینجا که به همه بگی دیگه تو این آپارتمان نیستی. درسته میگم؟ مگه غیر از اینه؟ همه چی تمومه، باور کن. برای چی مخفیش میکنی؟ من مخفیش نمیکنم، ولی اگه کسی اینجا بفهمه از خجالت آب میشه. اینطوری حس میکنم. روحام کجاست؟ تو پانسیونه. چی؟ گذاشتیش پانسیون؟ آره، حس کرد پانسیون براش بهتره. خودش خواست، منم قبول کردم. من میخوام ببینمش. آره خب ببینش. اونم حتما دلش برات تنگ شده. شنبه یک شنبه ها با خودم میبرمش. کجا؟ خونه خودم دیگه. نه اونجا نمیاد. چرا؟ چون که من نمیذارم محوش. ببین تو مادرشی، هر وقت خواستی ببینش، ولی اصلا دوست ندارم به خاطر تو اونجور آدم ها رو ببینه. اونجور آدم ها یعنی چی؟ شهیار رو میگی؟ ببین تو داری الکی اذیت میکنی. فکر میکردم حالا که رفته هیچ وقت باهات روبرو نمیشم. روحا من برای همین بردم پانسیون که هر وقت خواستی بتونی ببینیش. منم میرم همونجا میبینمش. پانسیون روحام خیلی خوبه، بزرگه، میشه حرف زد، دیدش. حتی برای بازی کردن باشم هیچ مشکلی نیست. من چندین ساعت باش بازی میکنم. اون شنبه و یه شنبه ها میاد پیش من. گفتم که اون نمیاد، هیچ وقت نمیاد. بعدم موقع طلاق همچین تصمیمی نبود. پس یادت باشه خودت داری درد سر درست میکنی. اگه فردا نیاد من دوشنبه رفتم دادگاه. دادگاه؟ عقلت سر جاش محوش؟ یکم فکر کن محوش که من تو این 8 سال هیچ کار خوبی در حقت نکردم. دیگه باید تصمیمتو بگیری. از امروز به بعد نه دیگه تو پارکینگ خونت منتظر میمونم نه پشت تلفن. به صدای دوست دخترت گوش میدم. نه اون دوست دختر من نیست، دختر آقا حاتمه. آقا حاتم فوت کرده. تو بیمارستان گوشیامون جابجا شدن، موبایلامون شبیه همه. حالا هرچی. از فوت آقا حاتم حتی یه ذرم ناراحت نشدی؟ خیلی خوب، خدا بیامرزتش. بشین. ببین دانیال، دلم نمیخواد برم دادگاه. نمیخوام این قضیه رو سختش کنم. برای همین قبول کن که شنبه شنبه ها بیاد پیش من. فکرشم نکن. پس یادت باشه پشیمون میشی. همه حقوقتو باید بدی وکیل بگیری. محوش خواهشن، اون از لحاظ روحی خوب نیست. اگه تو رو با شهیار ببینه عصبانی میشه. ماه قبل گزارش عملکردش انقدر بد بود که فکر کردم از مدرسه اخراج میشه. با زحمت خوب شده، باز میخنده و بازی میکنه، شیطونی میکنه. لطفاً تو برو ببینش باشه، ولی لج نکن با خودت ببریش. اگه جوابت همینه پس یادت باشه چند روز دیگه تو دادگاه میبینمت. اونجا زبونت کوتاه میشه دانیال.
فقط از اینجا برو بیرون. خواهشان از اینجا برو. خواهش میکنم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.